دوستان سلام، امیدوارم هر جای دنیا هستید دلی شاد، مغزی جوان و دلی سالم دارید. دوستان، همونجوری که در جریان خبرها هستید، ملکه بریتانیا دیشب فوت کردن دیروز و من جا داره از مردم بریتانیا که بر اساس نظرسنجی ها بالای 60% به نهاد سلطنت ایمان داشتن و اعتقاد داشتن و بهش احترام میذاشتن ادای تسلیت بکنم و کسانی که بالاخره خانواده سلطنتی دولت بریتانیا و مردم بریتانیا امیدوارم ما رو در غم خودشون شریک بدونن. هرچند من تجربه شخصی خاصی با بریتانیا ندارم و هیچ وابستگی ذهنی یا وابستگی عاطفی نسبت به خود ملکه یا نهاد ملکه ندارم، نهاد سلطنت، ولی این زیبا خواهد بود که امروز ما هم در مورد نهاد سلطنت در منطقه خودمون صحبت بکنیم. آیا بد نیست ما همون سیستم سلطنت رو هم در اون منطقه داشته باشیم؟ آیا اگر مثلا سیستم سلطنتی مثل سیستم سلطنتی بریتانیا رو ما در ایران داشته باشیم یا در کردستان داشته باشیم یا در عراق، سوریه، کشورهای دیگه، آیا بد خواهد بود؟ یعنی ما جمهوری مثلا صدام حسین بیشتر بهمون منفعت میداد یا سلطنتی مثلا رضا شاه، یعنی جمهوری صدام حسین با رضا شاه با ما خیلی فرق نکرد؟ و من فکر میکنم که کشورهای منطقه ما اگر قرار باشه یه حکومت مشروطه داشته باشن، همچنان که جمهوری اسلامی و حکومت پهلوی هر دوتاشون هم حکومت تک نفره هستند و ما فکر میکنم که خیلی هم علاقه به جمهوری نداریم، بیشتر علاقه مندیم که یک نفر رو در رأس خودمون داشته باشیم. همینجوری که مردم ترکیه مثلا که جمهوری هم دارن، در 20 سال گذشته اردوغان رو به عنوان پدر برای خودشون انتخاب کردن و تا جایی اووردنش بالا که الان همه اختیارات رو اتوماتیک دادن دستش. یعنی ما شاید در درون خودمون هم خیلی به جمهوری اعتقاد نداریم و میخوایم که یک حکومت فردی داشته باشیم. خب اگر حکومت فردی در ایران، ترکیه، سوریه، عراق بخواد پیاده بشه، حالا نامش چه باشد برای من کرد هیچ فرقی نمی‌کنه. یعنی اگر در تهران قرار باشد حکومت تک نفره قرار باشد حکومت بکنه، برای من کرد مثلا آقای مجتبی خامنه‌ای و آقای شاهزاده رضا پهلوی هیچ فرقی نمی‌کنه، چون هر دوتاشون نماد یک نفر هستند و یکی از پدر به پسرش فکر میکنه که به ارث براش مونده، دومی پدرش فعلا در قدرت هست و ممکن است به ارث بگذارد برای پسرش. آلترناتیو سومی فعلا وجود نداره. ولی حالا چرا ما باید به عنوان ملت ایران، ما که اعتقادی به سلطنت نداریم، ما چرا باید در خیابانها کشته بشیم که کسی دیگه میخواد سلطنت رو پس بگیره، کسی دیگه میخواد سلطنت بکند؟ من فکر میکنم که بهتره در این انتقال قدرت مردم اینجا در اصطکاک قرار نگیرن و جنگی اتفاق نیفته، مردم تو خیابون به این دلیل لاغر کشته نشن. ما در کردستان هم اگر قرار باشه حکومت سلطنتی داشته باشیم، من فکر میکنم که امکان این رو داریم، شخصیتی رو داریم که بخوایم به عنوان شخصیت هایی رو هم داریم میتونم بگم که به عنوان مثلا شاه انتخاب بکنیم و هیچ مشکلی هم نمیبینم که ما حکومت سلطنتی در کردستان داشته باشیم و به اصطلاح حکومت سلطنتی مشروطه که احزاب کار خودشون رو بکنن و خانواده سلطنتی کار خودشون رو بکنن به عنوان پدر ملت. به هر حال من خیلی با این نهاد مشکل ندارم، خواستم این رو بیان بکنم در این ویدیو و تسلیت بگم به مردم بریتانیا و در مورد یک توضیح کوچیک همین در آخر بدم. بعضی از دوستان تک فیلم ها رو میبینن، احتمالاً فیلم های من رو درک نمی کنن. من یک کانال شخصیمه که من چند سالی هست روش برنامه دارم، ولی مدت چند ماهی هست که فکر میکنم در این چند سال آینده، در این چند وقت آینده، ممکنه در این تابستون، پاییز یا زمستون تا سال 2023 یک جنگ داخلی در این منطقه اتفاق بیفته و دارم سعی میکنم که ارتباط با گروه های داخل ایران، ترکیه و منطقه کردستان پیدا بکنم
و ارتباط افراد رو، سیاست رو بازی بکنیم، سیاستی که کمترین تلفات رو داشته باشه و ما به هم با همدیگه یک حکومت دموکراتیک در ایران ایجاد بکنیم. من فکر میکنم این اتفاق خواهد افتاد. حالا کسایی که در این کانال با من هستن از دهان من میشنوند چه اتفاقاتی میفته و من احتمالا در هیچ کدوم از اینا نقشی نخواهند داشت، ولی پیش بینی من این است که این اتفاق میفته. و الان در حال حاضر مرگ ملکه هم احتمالا اون ته ذهن جامعه رو تحریک خواهد کرد که آیا ما هم اگر سلطنت داشته باشیم بهتر نیست؟ چون مردم بریتانیا که از سلطنت ضرری نکردن، جمهوری هم که ما جمهوری که میکنیم میبینیم، جمهوری صدام حسین یا جمهوری اسلامی ایران این یا جمهوری ترکیه، چیزی به نفع ما فعلا در حال حاضر نداره به عنوان ملت کرد یا اقلیت‌های موجود در جامعه. حالا شاید حکومت سلطنتی مشروطه بهتر باشه برای ما. من نمیدونم در حال حاضر تفکر شماها چیست. امیدوارم در بحث کامنت ها بنویسید یا اینکه هم نظری بکنید با ما، ببینیم که با هم به کجا میرسیم. دست شما درد نکنه، لطف کنید اگر منو درک نمی کنید در این فیلم، فیلم های قبلی رو نگاه بکنید، چون از فیلم های قبلی میتونید بیشتر در جریان برنامه های روزانه من باشید.